خیلی کتاب جالبی. 3 تا خواهرن نقاش، خانم های ثقفی که نقاشی کردن کتاب رو. و خب خیلی از افرادی که شما میشناسین هستند اینجا طبعا. چقدر متنوعه. نمیخوام خودم رو پیدا کنم. از جواهر ساز و مودیست و خانم ملاح و وای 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 وای. خودم کجام؟ این خودم هم نمیدم شبیه خودم هست یا نه. خیلی یه تیکه از این بخونم. او در سال 1342 با مدرک فوق دیپلم کتابداری به ایران بازگشت و از همان سال با توران میرهادی و شورای کتاب کودک آشنا شد. این آشنایی به دلیل دغدغه‌های مشترک آنها به یک دوستی عمیق تبدیل شد. خب نوشافرین انصاری که کتابدار غیره و غیره، دیگه میخواین چه کنیم بقیه‌شو. همینقدر کافیه. نوشین انصاری هستم و اسم کاملم نوشافرینه و اسم کامل خانوادگیم هم مسعود انصاریه، ولی در طول زمان به هر حال اینها مینیمال شده و کوچیک شده. در سال 1318 در کوههای هیمالایا در هندوستان متولد شدم. دلیل تولدم در هندوستان این است که پدرم عضو وزارت خارجه بودن و بعد اینکه در سال 1316 با مادرم ازدواج کردن، اولین مأموریت خارج از کشورشون هند هست و در اون موقع سیملا پایتخت تابستانی هند بوده. هند هنوز آزاد نبوده، مستعمره انگلیس بوده، ولی حرکت‌های آزادی خواهی در همون زمان هم آغاز شد. گاندیه که من خیلی ارادت دارم. مادرم منتظر من بودند وقتی رفتن به دیدار گاندی. امریتکار که از مریدان گاندی بود و تمام عمر در کنار ایشون بودن، میگه یا می نویسند که بگید قدم مسافر کوچولو هم مبارک. بنابراین گاندی رو به این دلیل دوست دارم که اینجا هست در کنار من. مادرم تحصیل کرده آلمان بودند، تعلیم تربیت پیش از دبستان خونده بودند و چند ماه بعد از بازگشتش از آلمان با پدرم ازدواج کرد. چندین مقاله از او در نشریات اون زمان منتشر شده و مشخصه که چقدر علاقمند به اینکه خانم‌ها درس بخونند و به حق و حقوق خودشون آگاه باشند. این یه کار خیلی قدیم چینیه که باز پدرم کادو دادن. بیش از 100 سالشه. اگه نگاه کنید همش با نخه و در حال انقراضه، ولی من دوست ندارم که این رو توی هیچ نوع قابی بذارم. من فکر میکنم پرنده ها باید آزاد باشن. حالا بعد از من هر اتفاقی میفته بیفته. من در کشورهای خیلی مختلف درس خوندم، 4 زبان اصلی عوض کردم. گفتنش حدود 1 ساعت طول میکشه تا بگم که کجاها بودم. هند بودم، انگلستان بودم، مسکو بودم، پاکستان بودم، هلند بودم، بلژیک بودم. خیلی سخته تعیینش که کجا رو بیشتر دوست داشتم. من بعد از سفر پدرم و استانداری پدرم در فارس مأموریتی پیدا کرد به کشور هلند. من 14 ساله بودم. به نظرم از زمانهای جالب زندگی من اون
2 سالی بوده که در هلند زندگی کردم. البته متاسفانه 1 سال بیشتر نبود، چون مدرسه فرانسه زبان نبود. من باید میرفتم به مدرسه فرانسه زبان. از اون زمان به بعد نمیخواستم دیگه، یعنی امکان نداشت که زبان جدید دیگری رو بخوام یاد بگیرم و منو فرستادن به یک شبانه روزی بسیار بسیار سختگیر. یاد کتاب بینوایان واقعا باید افتاد وقتی به اون شبانه روزی آدم فکر میکنه. و 1 سال تحصیلی رو در بلژیک گذروندم. ولی به هر حال همه اینها به نوعی برداشت من، چون همیشه برداشت مثبت از زندگی، نکات مثبتی داشته که برای من باقی مونده و من قدرشناس این تجربه هستم. قبل از شیراز و فارس در افغانستان به مدرسه میرفتم به اسم مکتب مستورات که اونجا همه اون موقع چادری داشتن دیگه مطلق، و من با یک دختری میرفتم که اسمش کامله بود. روبروی منزل ما بودن از تجار افغانستان و من وقتی وارد مدرسه میشدیم هر روز کامله رو گم میکردم تا بالاخره درشکیچی میامد. ما با گادی، یه درشکه‌ای بود که ما رو میبرد و میآورد، مال اون خانواده بود. پدرم اجازه نمیدادن از ماشین سفارت من هیچ وقت استفاده کنم، بنابراین با گادی با هم دوباره برمیگشتیم. در شیراز من بهم از جهاتی خیلی خوش میگذشت، ولی خب از جهاتی هم خیلی ناراحت بودم، چون من 2-3 سالی که افغانستان بودم لهجه دری پیدا کرده بودم و روزی که رفتم اول مدرسه و گفتن که دختر استاندار آمده و فلان بهمان، شروع کردم به صحبت، شلیک خنده تمام بچه ها و من در اونجا بحث واقعا تفاوت رو حس کردم و اینکه چقدر باید کوشش بکنیم که درک بکنیم تفاوت رو و اینکه خب من خب آره من اینجوری حرف میزدم، چه اشکالی داره. کتاب ها که مشخصه ظلم کردید به این نیز میگذرد و برگ برداشتید. دلیلش اینه که این وقتی من رفتم سوئیس، اولین چیزی که توی منزل آقای جمالزاده توجه منو جلب کرد، یک این نیز بگذرد فرش بافته شده بود تو اتاقشون. خیلی خوشم آمد از این واقعا گفته، از این همه خرد که این نیز بگذرد. اصلا آدم خیلی ایدئالیستی نبودم، آرمان‌های بلند نداشتم. شایدم دلیلش این بود که دائما میدیدم پدر مادرم دارن چمدونشون رو میبندن از یک کشور به یک کشور دیگه میرن. یک نوع بی‌ثباتی مطلق در خانواده دیپلمات‌ها وجود داره. در بی‌ثباتی نمیشه خیلی آرمان‌های بلند داشت. ولی واقعا تا وقتی که از انگلیس من رفتم به سوئیس برای ادامه تحصیل و با جمالزاده آشنا شدم، ایشون و همسر نازنینشون ایگی خانم منو به مدرسه کتابداری اونجا هدایت کردن. آرمان خاصی نداشتم، ولی توی مدرسه کتابداری در سال دوم وقتی شروع کردم به کارآموزی حس کردم که چقدر این کار برای من لذت بخشه و واقعا بدون اینکه تصمیمی گرفته باشم بحث کتابداری اجتماعی برای من مطرح شد. کتابخانه عمومی رو خیلی خیلی دوست داشتم، هم تجربه میز امانت رو، هم تجربه پاسخگویی به مراجعان رو. و بعدم گفتن که دیگه باید بری توی بخش سرویس خارج از کتابخانه و خانمی پا شکسته باید بری خیش اون و کتاب ببری براش. اولین تجربه من بود. طبقه 4 زندگی میکرد این خانم. کتابخانه به خوبی میدونست که به چه کتابای علاقمنده. کتابها رو بسته بندی میکردن، من میبردم بالا، بخشش رو دوست داشت براش بخونم، میخوندم. بعد از من خواست که تختش رو درست کنم، بعد از من خواست که ظرفاش رو بشورم، بعد از من خواست یه بار که زبالش رو ببرم. هیچ وقت این تجربه ها رو نکرده بودم در عمرم و
بعد به من انعام داد. انعام خیلی حس عجیبی در من ایجاد کرد. به خانم رئیس کتابخانه گفتم که من این پول رو باید چه بکنم باهاش؟ آیا باید نمی گرفتم یا باید می گرفتم؟ و به من گفتن که اگر که حس میکنی که اون کسی که داری بهش خدمت میکنی ناراحت میشه، این کارو نکن، کاری بکن که خوشحال باشه. خرسندی اون آدم و حس رضایت اون آدم از این کاری که میکنه مهمتر از اینه که بگی نه من نمیخوام، من برش پول بگیرم. و نتیجه این تجربه ها باعث شد که من آرمان پیدا کنم. در حقیقت آرمان من در کارآموزی کتابداری ساخته شد. این یک شاخه خیلی خشکی در خانه ما بود بعد از یک عید نوروز و من فکر کردم که از این شاخه استفاده کنم برای یک چیزی که اسمش هست درخت آرزوهای کوچک. و همینطور که میبینید چیزهای خیلی خیلی کوچک از دورنا، از قلب، از کشورهای مختلف، چیز کوچیک به هر حال آویزون میکنم. من 42 بعد از هند به ایران برگشتم دیگه. اولین کتابم هم در 42 نوشتم، تأسیس کتابخانه در روستا. اولین کلاس های کتابداری رو هم در 42 داشتم، در پارک شهر یکی و یکی هم در خود شورای کتاب کودک، یکی برای کتابداران کتابخانه‌های عمومی که آقای همایون فرخ تشریف داشتن، یکی هم در مدرسه مرحوم عباس یمینی شریف روش نو که خانم ایمن و خانم میرهادی میزبان بودن. و از همون زمان تا به حال کوشیدم این مفهوم کتابداری اجتماعی رو جا بندازم، دربارش صحبت کنم، چه در 30 سالی که در دانشگاه خدمت کردم و چه در 60 سالی که در شورای کتاب کودک حضور داشتم و تأثیر داشتم به شکلی در تأسیس نهادهای مختلف دیگه، از جمله مثلا خانه کتابدار و سایر نهادهایی که به هر حال الان نهادهای مدنی ما هستند که در زمینه کتاب کودک کار میکنن. سعی کردم که در این باره صحبت بکنم و تأثیر بگذارم. جریان‌های مدنی به نظر من ایران بسیار موفقه، که از موفق‌ترین کشورهای جهانه، چون به هر حال شورای کتاب کودک عضو دفتر بین‌المللی کتاب برای نسل جوانه. ما با 80 کشور تماس داریم، وضع کتابخانه‌های عمومی رو در این کشورها میدونیم و میتونم واقعا با سربلندی بگم آنچه که شورا تو این 60 خورده ای سال تونسته به ثمر برسونه، همراه با گروه‌های دیگری که با شورا همراهی کردن، خب واقعا استثنائیه. یعنی این مردم خودشون برای خودشون و خیلی از این بابت ایران سعادتمنده، به خاطر اینکه این حرکت بر دوش زنان حرکت میکنه و این فوق‌العاده بحث مهمیه. ارق دانستن، این جدال با عقب ماندگی، با تفاوت با مردان رو فکر میکنم زنان خیلی از کشورهای اسلامی سعی کردن به هر حال جبران کنن با آموزش. کتابداری جدید متولد 1344 دیگه در ایران، دانشکده علوم تربیتی، گروه آموزش کتابداری که به هر حال ما من و سایر دوستان آغازگران این اندیشه بودیم، تا امروز نتونسته هنوز واقعا اون جایگاهی رو که باید پیدا بکنه در تأثیرگذاری بر جامعه. در دوره ریاست جمهوری آقای خاتمی یک نوری به این اندیشه تابیده شد، ولی در مجموع چون به هر حال اون دوره هم پایان پذیرفت، نگاه دولت به کتابخانه‌های عمومی
یک نگاه ایدئولوژیکه، نگاهی شبیه نگاه من نشد و هنوز هم نشده، ولی امیدوارم واقعا این اتفاق یه روزی برای ایران بیفته. خانم انصاری به نظر من، حالا شاید خودشون دوست نداشته باشن من به این صراحت اینو بگم و شاید نظر دیگران خلاف نظر من باشه، ولی من فکر میکنم که روابط خانم انصاری به حفظ شورا، به ویژه در اون روزهایی که زیر ضرب این آدمای افسار گسیخته بود، خیلی خیلی کمک کردن، نقش خیلی مهمی داشتن و همینطور دکتر مهدی محقق همسرشون. کاری که خانم انصاری در شورای کتاب کودک کردن کاریست کارستان و خیلی با نسل‌های مختلف و همچنان ادامه داره. یعنی بذری که ایشون پاشید خیلی جوانه ها و درخت هایی شد که اونا الان خودشون در حال بذر پاشی هن. من اولین چیزی که در شخصیت خانم انصاری و این کتاب برام برجسته است و پررنگه اینه که چه در حرف چه در عمل خانم انصاری همیشه اعتقاد داره که ما بخشی از جهانیم. ما بخشی از جهانیم به این معنا که باید بخشی از سازمان‌های جهانی بشیم، باید گفتگو کنیم، باید یاد بگیریم و باید یاد بدیم. نکته جالب دیگه که در کسانی که با خانم انصاری کار میکنن هم میتونن تایید بکنن، توجه فوق‌العاده به جزئیاته. بارها مثلا شنیدم خانم انصاری تو جلسه بودن گفتن که این صندلیایی که اینجا برای سالنتون گرفتیم خیلی بلنده، اینا مال مرداست. ما که میشینیم پامون رو هواست، بیشتر از 1 ساعت نمیتونیم بشینیم. ما خانم‌ها که میشه این باید اصلاح بشه. خب این توجه به جزئیات برای من خیلی جالبه، یعنی فرق میکنه این نوع مدیریت، کسی که با جزئیات به همه چیز نگاه میکنه و سعی میکنه همه چیز رو سر جای خودش قرار بده. این مدیریت خانم انصاری خیلی همه جانبه نگره. مدیری هستند که در اینکه همه جوانب رو نگاه میکنن واقعا مادرانه نگاه میکنن. کسی از اطراف خانم انصاری پرت نمیشه. 1 2 تکون نخورین لطفاً. من زمانی که سال 62 با استاد تصمیم گرفتیم پیوند زندگی مشترک ببندیم، با هم یه عهد بستیم و اون این بود که هر وقت یکی از ما سخنرانی میکنه اون دیگری در جلسه سخنرانی حضور داشته باشه. البته خیلی نتونستیم به این عهد وفا کنیم به دلیل اینکه خب هر دو کسی رو سفر شدیم، کسی رو سخنرانی شدیم و این واقعا امر خیلی راحتی نبود. ولی امروز بسیار خوشحالم که استاد قبول کردن که بیان و در جمع ما باشن. همیشه میفرمودن به من در سالهایی که ریاست انجمن مفاخر داشتم که نوشین یه جوری جلو بشین که من تو رو ببینم. و امروز گفتم خب مهدی جان من خوشحالم که واقعا هستی با ما و آمدی امروز با ما و از این بابت ازشون بسیار بسیار تشکر میکنم. سلام بابا جان، چطورید؟ دوستان ما آمدن از من فیلم بگیرن. شما وقت خوبی آمدین که کار تمام شده بود. بله الحمدلله. من در سال 42 ازدواج کردم، تقریبا همون زمانی که برگشتم به ایران، با دکتر مهدی محقق که عالم و دانشمند بود، سابقه طلبگی داشت ولی بسیار روشنفکر بود و در همون زمان به من گفت که علاقمنده که وکالت بده به من برای حق طلاق و اینکه علاقمند نبود زنی رو هیچ وقت در اسارت خودش نگه داره.
افتخار میکنم که 2 فرزند بسیار متخلق به اخلاق و جدی در کار، در زندگی، درست کار و علاقمند تربیت شدن. البته بچه ها ایرادهایی به من داشتند و دارم. بزرگترین ایرادشون این است که من زن خانه نبودم و از اول کار کردم. عباس در کودکی یه روز به من گفت که مامان تو کی مامان من میشی؟ و من گفتم مگه من مامان تو نیستم؟ گفت آخه خونه عمه زهرا که میرم، عمش همیشه برای محسن و حسین چایی میریزن، همیشه عمه زهرا خونه است. من به خانم میرهادی عرض کردم چه جوابی باید داد به این فرزند و فرمودن باید به او گفت که مادرها انواع هستند و هم عمه زهرا یه جور مادره، هم نوشین خانم یه جور مادره و مادرهای مختلف رو به بچه ها باید معرفی کرد و این گونه بود که هر حال عباس کاملا نمیدونم حالا به هر حال آشتی کرد با این نوع مادر. حسی هم موقعی که تایپ یاد گرفته بود و این کاغذ رو من دارم میتونم به شما نشون بدم، یک تایپی کرده برای من و زده بود پشت در همین منزل، شد مامان که تعریفی نداره. یک اتفاق خاصی در خانواده ما افتاد و اون این بود که در 35 سال پیش دکتر محقق از من اجازه گرفت که همسر اختیار کنم و من این اجازه رو به او دادم. خب در مورد این مسئله میشه خیلی صحبت کرد به هر حال، ولی میگم نوع شخصیت من بگونه است که این اتفاق تبدیل به دوستی شد بین من و خانم امیری، دوستی عمیق، و بین فرزندان محمود و نرگس. من واقعا نمیتونم الان از خانواده ما صحبت کنم مگر اینکه به این 2 عزیز و این 3 عزیز هم فکر کنم. خب یه مقدارش هم بستگی به شخصیت خود من داره دیگه. من به هر حال یه شخصیت خاصی دارم، همه چیز رو میتونم یه جورایی مدیریت کنم. یعنی وقتی که نوجوان بودم خیلی این مسئله برام عجیب غریب بود که چرا اصلا فکر می‌کردم که چرا پدرم باید 2 همسر داشته باشه، ولی بعد میدیدم که مامانم، نوشین خانوم و بابام هر 3 شون خیلی همدیگر رو پذیرفتن و با همدیگه خیلی ارتباط خوبی دارن، حتی مامانم و نوشین خانوم. و بعد با خودم میگفتم خب من چرا اینجوریم که چرا اینجوری باشه وقتی که همه این 3 فرد با همدیگه اوکی‌ان و خوبه همه چیز. ولی وقتی که حالا این اتفاق افتاده، نوشین خانوم با توجه به حالا موقعیت اجتماعی که تونسته بوده برای خودشون کسب کنن و آدمای خیلی زیادی که باهاشون در ارتباط بودن و اون همینطوری که میگیم مهر و محبت وجودی که دارن گذشتن ازش. ولی نمیدونم، خیلی ها مثلا به من گفتن که اگه اینقدر از خونه بیرون نمیرفتی، اینقدر کار اجتماعی نمیکردی، اینقدر نمیدونم فلان نمیکردی، اینقدر فلان نمیکردی، اینقدر اینطوری نمیشد. خب خانواده دکتر محقق خیلی پریشان شدن چون فوق‌العاده منو دوست داشتن و دوست دارم، ولی همیشه بهشون گفتم که هر کیسی باید، هر موردی باید جدا بررسی بشه. من بسیار راضیم از زندگی که کردم و بسیار راضیم از این که زن خونه به اون مفهوم نبودم. یکی از آخرین سفرهایی که داشتیم با استاد
رد می شدم توی فرودگاه مهرآباد از جلوی پیشخانی و چشمم افتاد به این پیرزن و پیرمرد. خیلی ازشون خوشم آمد. حس کردم که من و مهدی هستیم. رفتم، استاد رفته بود دستشویی، برمیگشت، رفتم اینو خریدم، پیرمرد و پیرزنو. بعد وقتی که استاد برگشت، من و استاد دست به دست رد شدیم از جلوی دوباره همون پیشخان. مرد جوان آمد بیرون، گفت دمت گرم، دمت گرم. برای من اینقدر جالب بود که فهمیده بود که خلاصه داستان چیه و من چرا علاقه‌مند شدم به اینکه این پیرزن و پیرمرد رو بخرم. نه دکتر محقق و نه من هیچ کدام علاقه به اقامت طولانی مدت خارج از ایران نداشت. تصمیم گرفتیم که یک ریشه‌ای بمونیم و ریشه ما وطن و ایران بوده. شاید دلیلش نوع تحصیلمون بوده. من قبلا برای شما از آرمان گفتم. من اون آرمان‌ها رو کجای دنیا میتونستم پیاده کنم؟ کجا میتونستم اون کاری که اینجا تو این 60 سال تو شورا کردم بکنم؟ فکر نمی کنم عملی میشد. مرسی ممنونم. دست شما از کرمانشاه آمده. خیلی کاملا ممنونم. به هر حال ارگانیک. نمیدونم. خدا. این ایده که زن متعلق به خونه است دردناکه دیگه. تغییر میکنه، دوران گذار داره.